أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته امروز میکوام درباره جزء 22 آیه 57 برای من هم برای شما بینندگان عزیز بیان کنم تو این آیه خداوند متعال فرمودند که ان الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والاخره وأعد لهم عذابا مهينا خداوند تو این آیه فرمودند که ان الذين يؤذون الله هر شخص که برای خداوند اذیت میکنند و هر شخصی که برای پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم اذیت میکند خداوند برای آنها لعنت میکند و عذاب مختلف تو این دنیا هم تو روز آخرت برای آنها میدهند پس تو این آیه نکات مهمه این هست که ما نباید برای خداوند هم برای پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم اذیت کنیم مثلا اینجا یک نکات مهمه اشاره میکنم تو حدیث مختلف تو میان شیعه هم تو میان برادر ما سنی یک حدیث معتبر پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که فاطمه بضعت منی فاطمه الزهراء علیها السلام یک از قسمت بدن پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم اینجوری پیامبر اشاره شده که فاطمه جز یک قسمت از بدن پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم و ادامه گفتید که هر شخص که برای اون فاطمه الزهراء علیها السلام اذیت میکند هم برای پیامبر اذیت میکند و هر شخص که برای پیامبر اذیت میکند هم برای خداوند متعال اذیت میکند پس تو این آیه ان الذين يؤذون الله ورسوله هر شخص که برای خداوند هم برای پیامبر اذیت میکند خداوند برای آنها لعنت میکند هم برای آنها عذاب مختلف تو این دنیا هم تو آخرت میدهد و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته